هیچ لحظه ای تو زندگی تو وجود نداره که همه مشکلاتت برطرف میشن و تو به یه چیزی دسترسی پیدا میکنی و میگی آخه این اون زندگیه. نه، با همین لیست مشکلاتی که امروز داری، خب با همین لیست مشکلات فقط اسم مشکلاتت عوض میشن. الان مشکلت اینه که چرا رابطه ندارم، بعدن که وارد رابطه بشی مشکلت این میشه که چرا اون رابطه که دلم میخواد نیست، چرا به اندازه کافی باهام مهربون نیست، چرا بهم زنگ نزد، چرا به بقیه نگاه میکنه، چرا نامهربونه، چرا همش تاش تو گوشیه، چرا انقدر همش حواسش به مامانی نشه. فقط اسم مشکلات عوض میشه. الان مشکلت اینه که چرا خونه ندارم، بعدن مشکلت این میشه که چرا خونم نمیدونم کوچیکه، چرا خونه بقیه بهتره، چرا انقدر این خونه مثلا سقفش خرابه، ای بابا عجب گیری کردم، چرا تو این بازار حالا بعد من خونه داشته باشم، اجاره میکردم بهتر بود. همش فقط اسم مشکلات عوض میشه. و با همین لیست از مشکلات یه روزی چشاتو میبندی، با همین لیست از مشکلات خاکت میکنن. اگه فکر کردی یه روزی میرسه تو زندگیت که کم کم دیگه مشکلات برطرف شدن، دیگه هیچ مشکلی وجود نداره، تموم شد. همش همینه، زندگی همینه. زندگی یک چیز سخت زیباست. تصور بچگونه این که زندگی آسون باشه رو بنداز دور. زندگی سخته، قرار سخت باشه. رو کره زمین بودن قرار سخت باشه، ولی زیباست. عاشق زندگیت باش، با همه سختیاش، با همه پیچیدگیاش. هیچ وقت این پیچیدگی‌ها از بین نمیرن، اسمشون عوض میشه.